برای کنترل سرعت توی سیستم‌های هیدرولیک جواب قطعا فلو کنترله، اما 50 تا مدل داره طبیعتا مثل همه شیرهای هیدرولیک. حالا هر کدومش رو باید کجا بذارم و هر کدومش چه قابلیتایی برای من درست میکنه؟ سلام، من یاسر نجفی هستم. خوش اومدی به استودیو کمپانیای. حالت چطوره؟ خوبی؟ میخوام راجع به فلو کنترل‌ها یکم تخصصی تر صحبت کنم. یه پله که نه، 3-4 تا پله میشه تخصصی تر. پس همین الان اگه دوست داری بدونی که چطوری میتونی کنترل دقیق تری داشته باشی روی سیستم هیدرولیکت، دوست داری بدونی، همین الان سابسکرایب کن کانال یوتیوب و این ویدیو قطعا خوراک خودته، چون میخوام راجع به این عزیزان همه مدلاش صحبت کنم. پس سابسکرایب کن و توی کامنت ها برام بنویس که چه روشایی بلدی برای کنترل سرعت و مدلای فلو کنترلر رو میدونی؟ فلو کنترلر میدونی یا نه؟ اگه نمیدونی یا میدونی که این ویدیو رو ببین، چون سورپرایز میشی آخرش. شروع کنیم. به طور کلی میخوام راجع به شیرای کنترل جریان صحبت کنم. قطعه‌ای که خیلی مکانیزم ساده‌ای داره تو سیستم‌های هیدرولیک، اما میتونه خیلی گره گشا باشه و خیلی از سیستم‌ها احتیاج پیدا میکنن به این عزیزانی که کنار دست راست من قرار گرفتن. خب نکته چیه؟ شما یه دریچه کولر رو در نظر بگیر. فشار هوا پشتشه. برای کنترل و بادی که به این ور میخواد بیاد یه دریچه داره. دریچه کولر خونتون، اتاقتون، هر جایی. ما اینو که تنظیم کنیم چه اتفاقی میفته؟ هوای کمتری رو میاره تو. درسته؟ یعنی چی؟ یه طوری بخوایم ساده بگیم سرعت هوا کمتر میشه. میتونیم کامل ببندیم یا کامل بازش کنیم یا بین اینا تنظیمش کنیم. دریچه کولر برای شما نشونه توی عملکرد فلو کنترلر. دقیقاً توی سیستم هیدرولیک هم داره همین کارو انجام میده، اما 3 تا مدل متفاوت داره که دونه دونه میخوام هر کدومش رو توضیح بدم. اولین مدلی که میخوایم بررسی کنیم و دارید میبینید بهش میگم فلو کنترلای بین راهی. قطعاتی که مکانیزم خیلی ساده‌ای داره. یک لوله رو شما در نظر بگیرید که یه پیچ تنظیم بالاش داره. این پیچ تنظیم که تشکیل شده از یک پایه و یک فنره، زمانی که ما پیچو به سمت داخل ببندیم، این فنره تو و سوزنی، استوانه سوزنی شکل داخل این فلو کنترل میاد پایین و مسیر روغن رو برای ما دبی خروجی، شدت جریان رو کمتر میکنه. این میمونه شما یه شیلنگ آب در نظر بگیر، دستتو میذاری وسطش، چه اتفاقی میفته؟ با سرعت کمتری و دبی کمتری به سمت جکمون و هیدروموتورمون یا هر نوع عملگرمون هدایت پیدا میکنه. این فلو کنترلای بین راهیه، از اسمش هم پیداست که بین راه قرار میگیره و شیرای گلوگاهی هم بهش میگن. البته این از نوع متغیرشه. یعنی چی؟ یعنی ما با تغییر پیچ تنظیمی که بالای همین قطعه وجود داره و توی ویدیو دیدید میتونیم تنظیمش کنیم که آقا الان دبی خروجی من بیشتر بشه، کمتر بشه، چه اتفاقی بیفته؟ این دبی در نهایت میاد روی سرعت عملگر من تاثیر میذاره. این کاربرد فلو کنترل بین راهیه. البته که بهتون بگم این نوع متغیرش بود. چرا؟ چون نوع متغیرش رو میتونیم طبیعتاً تغییر بدیم اندازه‌ای که براش تعیین کردیم. یعنی گلوگاهمون الان فضای بیشتری رو برای عبور روغن در نظر بگیره یا کمتر. درسته؟ این شد فلو کنترل بین راهی که نمادش هم همین مدلیه که بغل من دارید مشاهده میکنید. این مدلی که توضیح دادم یکم مشکل سازه. چرا؟ چون که دبی یا شدت جریانت شما زیاد نمیتونید دقیق تنظیم کنید. به دلیل متغیر بودن این تنظیم گلوگاه همیشه یک دبی با خطا بالا و پایین میره. در نهایت سرعت جکمونم با خطا، اما خیلی اوقات ما این خطا برامون مهم نیست. میخوایم فقط بتونیم دائم آقا با پیچ این به قول معروف بازی کنیم، الان با سرعت بیشتری بره، با سرعت کمتری بیاد. این شیرای اسپولی یکم خطا داره ولی دستمون برای تنظیم بازتره. حالا مدل ثابتش هم هست که نماد اصلیش اینه که دارید بغل من میبینید، دیگه اون فلشه تغییر رو روش نداره. یعنی به عنوان مثال کارخونه اومده یه گلوگاهی برای این تنظیم کرده، مثلا میگم با دبی 6 لیتر با فشار مناسب 6 بار 10 بار هر چی،
دیگه تو از اون نمیتونی این شیر گلوگاه تو تغییر بدی، روی همین عدد تنظیم میشه و تو سیستمت حالا یا به صورت بلوکی یا به صورت برای اول ویدیو بذاری که مثلا میگم یا مدل‌های دیگه که آخرش بذاری بغلش بنویسی زیر شیریه و بین راهی، درسته؟ یک کدومشو میذاری اما نمیتونی بین راهی، اینم میشه مدل مناسبه که شیر گلوگاه میتونی بنویسی کنارش، اما برامون مهمه، نمیخوایم کوچکترین تغییری داشته باشه. میایم از مدلایی میبندیم که تغییر نداره. مثلا یه مدل دیگه شو بذارید بهتون نشون بدم. این مدلی که شما الان دارید میبینید بهش میگن از مدلای بلوکی که یک فلکه‌ای برای تنظیم داره. این مدلی که الان دارید میبینید دیگه پیدا نمیشه توی ایران. ساخت کشور آلمان برند هیدرونورما. فقط رخ کارو نگاه کنید، مال 40 سال پیشه. اگه نماد روش رو نگاه کنیم میبینیم که یه فلو کنترل دبی متغیر بهش بگیم، یعنی گلوگاه قابل تنظیمه برای ما. با چرخش این پیچ تنظیمی که روش داره میتونیم تنظیم کنیم که الان چه مقدار دبی به سمت جکمون حرکت کنه. جای نصبش هم که مشخصه روی بلوک یا همون مخزنمون قرار میگیره و فشار رو قبل از اینکه برسه به جکمون میتونیم تنظیم کنیم. یه عدد ثابتی در نظر میگیریم، با هر بار کمتر شدن فضای عبور روغن به سمت جکمون روی سرعت جکمون هم تأثیر میذاره. با چی؟ با کم کردن شدت جریان به سمت همون جک. اما نکته مهمی که هست، اینا رو اشتباه نگیرید با فشار شکنه یا حتی ریدیوسینگ والوا. ریدیوسینگ والوا میاد مسیر رو میبنده، اما این تا زمانی این کار رو انجام میده که فشار جک به یه حد نرمالی برسه. اما فشار شکن این قابلیت داره که تنظیم دقیقی داشته باشیم روش. یه دبی خارج میشه به سمت مخزن، اما اینا فقط یه پورت ورود و یه پورت خروج داره. یعنی چی؟ یعنی فقط با کم کردن مجرای عبور روغن برای ما سرعت داره تنظیم میکنه. این یه دونه از تفاوت‌های اصلیشه. مدل بعدی که دارید ببینید از مدل‌های زیرشیریه. این مثلا چون وی شکل یا هفتیه میتونیم یه دونه شیر 3/8 بذاریم یا 1 اینچ بذاریم روش. قبل از اینکه به سمت شیر کنترل جریانمون بیاد میتونیم به صورت زیرشیری کنترلش کنیم. اما نکته مهم چیه؟ نماد اینو یه بار دیگه با هم دیگه نگاه کنیم. وقتی که نماد اینو یه نگاه بندازیم، یه طرفش اومده نماد چک والو یا شیر یه طرفه گذاشته. اینم شیر کنترل جهت دارای چک والو اسمش، یعنی همون فول کنترلمون جهت رو کنترل میکنه برامون. اما دو تا قابلیت داره، یا به سمت رفت جکمون یا برگشت روغن از داخل جک به داخل تانکمون. یکیش چک والوه، یعنی چی؟ شیر یه طرفه، نمیذاره روغن برگرده، یک فضای متمرکزی رو میده که روغن حرکت کنه به سمت مخزن یا به سمت جکمون. این وسط اگه استوب دادیم روغن برنگرده. راجع به چک والوا که کامل صحبت کردیم، میتونی کلیک کنی بری ویدیوشو ببینی. اجازه نمیده روغن برگرده، یعنی تمرکز و تمام روغن با سرعت بیشتری خالی میکنه به سمت مخزن یا به سمت جک که جکمون سریعتر بیاد بیرون. اون طرفش اگه نگاه کنیم دوباره نماد فلو کنترل داریم میبینیم. به خاطر همین هم بهش میگن شیر کنترل جهت دارای چک والو. حالا این طرفش چی؟ مثلا میگم میخوای جکت آروم بره سریع برگرده، آروم بره، میذاریم از مسیر فلو کنترل تو مسیر A یا رفت جکمون یه دونه فلو کنترل گذاشتیم که جکمون با سرعت کمتری بیاد بیرون، با کنترل بیشتری. حالا برگشتش رو میخوایم سریع بیاد، یه چک والو از خط B به سمت مخزن میذاریم و روغن سریع تخلیه میشه توی مخزن با سرعت بیشتر و بدون برگشت روغن. این مدل بهش گفتم میگین شیرای کنترل جهت دارای چک والو یا گلوگاه‌های متغیر هم بهش میگن. نکته مهم داستان چیه؟ ثابت یا متغیر بودنش یک سری مزیت‌ها و یک سری مشکلات و باگایی داره که اونا رو الان میخوام براتون توضیح بدم. گلوگاه ثابتشو که توضیح دادیم، آقا شما نمیتونید دبیای متفاوتی ازش بگیری. شما یه عددی تنظیم شده توسط کارخونه، روشو میخونی، مثلا میبینی که آقا برای سیستم من این مناسبه. شما یه گلوگاه ثابتی در اختیار داری که یه کارهای خیلی حساسی میخوای انجام بدی. نمیخوای سرعت جکت به عنوان مثال بعد یه کار تغییر پیدا کنه. اینا میذاری بدون مشکل، این خطکش برات کار میکنه با کمترین خطا. اما اون مدل مشکلش چیه؟ خطا رو داره
مدلی که قابل تغییره. اما نکته مهم اینه که آقا ما میتونیم تنظیمش کنیم. الان سرعت جکم بیشتر بشه، کمتر بشه. با چی؟ با همین مدلایی که داریم میبینیم. یا مثل این پیچ بالاش تنظیم میشه، یا مثل این مدل خفن و قدیمی و پرکاربرد اینطوری پیچشو میپیچونیم این گاف صندوق. آقا من دارم تنظیم میکنم روی اعدادی که اینجا داره. مدل بلوکی بهش میگن، یعنی روی بلوک قرار میگیره. اینم مدل زیرشیری بود. توی سیستما باید نگاه کنیم ما جکمون رو نباید با شیر کنترل فشار تنظیمش کنیم. شیر کنترل فشار برای تنظیم سرعت انتخاب نشده، خیلی خوب انجام میدن. انقدر این کار رو انجام میدن حرارت زیادی تولید میشه. ولی شما اگه شیرای کنترل فشارتو برای این کار انتخاب کنید به مرور زمان مستهلک میشه. کلمه سختی بود. و مورد بعدی چیه؟ آقا شما یه قطعه رو کاربردشو داری اضافه تر میگیری، یعنی فشار بیشتری داره به شیر کنترل فشار شما میاد. شما یه دونه از این مدل ها میبندی و چه اتفاقی میافته؟ ضربات یا فشار پمپ تو که داره تولید میکنه دیگه به جکت نمیرسه. جکت یه جا اینطوری بیاد بیرون، یه جا اینطوری بیاد بیرون. یه حرکت یک نواختی داره. این یکی از مهمترین مزیت‌های فلو کنترل‌های هیدرولیکه. چند تا مدل جدیدشو برای توضیح دادم که قبلا توضیح نداده بودم. مثل این مدل ترکیبی که اومده بود، چک والو گذاشته بود و فلو کنترل. خیلی کاربردیه. شما دیگه یه مسیرتو انتخاب می‌کنی با چک والو، یه مسیرتو انتخاب می‌کنی با فلو کنترل. کنترل دقیق و عالی روی هم شیرت داری هم جکت، بستگی داره سیستمت چی باشه. و نکته دیگه هم نمیمونه. امیدوارم که این ویدیو کاربردی باشه براتون. سابسکرایب کنید و برای حمایت از ما یه قلب بذارید توی کامنت ها. دوستتون دارم. خدا نگهدار.